کربلای بگوی آخر گلمله دختر چند میگی؟ 300 گرم کیلو، 300 میلیون پخوره، 16 و نیم ننچا درخور، آرسی و شیرینی خوری $10. خب شما با سابقه زندان رفتنی از ما که مشکل ندارید. زندان رفته؟ زندان که خو این قصد تریاک از جب ما بور کد مرگی. تریاک هم میکشی؟ تریاک که خو عرقه که بخوری خودتو میدنی بعدش تریاک میچسبه. عرق خوری تو؟ عرق که خود چرسه که میزنی که عرق نخوری فایده نداره. چرس هم میکشی؟ چرس که خب از بیکاری با بچه ها جمع میشی میزنی. بیکاری؟ بیکار که خود کربلای او شوایی که موریم دوزی نمیزنیم چون که ممکنه دگیر بریم نه. دوزی هم؟ دوز که خود آدم قاتل کس در کار نمیگیره از مجبوریه. آدم هم کشته؟ آدم که خب او قضیه ناموسی بود در سر سرک آمده در خاتونی از ما تکه میندازه ما کشتم دی. خاتون هم داری تو؟ خاتون که خب از جبری بابه ما بود گفت ما آرزو دارم نوسه خورو بینگرم دیگه یک خاتون گرفتم در از اون نوسه آوردم. اولاد هم داری؟ اولاد که خب اولادی دور زمانه اولاد کجای کربلایی نه دگابی بابا نه دگابی نانه. ما گفتم مرم خاتونی دوم میگیرم موگه که ما پدر زن تو را مو کشم. برو تو که نمیتونی